سلام، اینجا چنل شکم ایران. من نوید هستم. امروز می‌خوایم با هم خورش قیمه درست کنیم. چه خورش قیمه‌ای؟ همراه من باشید. به به، مزه طلا میده. خب برای 4 نفر من ببینم چقدر شد. سه تیک، 4 تیک، 6 تا، 8 تا، 9 تا، 10 تا. یه تیک چربی رو میندازیم. همینقدر کافیه برای 4 نفر. یه دونه پیاز رنده میکنیم. همین کافیه. بریم روی اجاق، باقیش اونجا توضیح میدم. شکم ایران. زودپزمون رو روی اجاق میذاریم با شعله زیاد. یکم روغن، پیاز رنده شدهمون رو اضافه میکنیم. یه تفت کوچیک میدیم. یه قاشق چای خوری زردچوبه، یه قاشق چای خوری دارچین، یه قاشق چای خوری ادویه کاری یا ادویه مخصوصی که توی ادویه فروشی ها میفروشن. میکس ادویه است. یه قاشق چای خوری نمک. یه کوچولو تفت میدیم. 2 قاشق غذاخوری پر رب گوجه. یه کوچولو تفت میدیم که خامی ربمون گرفته بشه. خیلی خوش شد. من یه ذره روغن اضافه میکنم. آره، اون روغن اولیه که ریختم جذب پیازا شد. حالا گوشتامون اضافه میکنیم. یه تفتی باید گوشتا ببینن، یه مقداری به قول معروف رنگشون برگرده. البته ما الان رب زدیم، شاید اونجوری معلوم نباشه توی فیلم، ولی مثلا اینو ببینید هنوز معلومه. متوجه میشید. الان نشونتون میدم. تا گوشتامون یکم سرخ میشن، 1 لیوان لپه رو میشوریم. اگرم وقت دارید که از قبل 2-3 ساعت بخیسونید و بعد اضافه کنید. من الان میشورم اینا رو. دیگه میبینید که رنگ گوشتامون برگشت. میبینید یه حالت روشون سرخ شده. این مرحله اوکی دیگه. 1.5 لیتر آب یا 2/3 یک پارچ آب اضافه میکنیم. لپهای خیس خورده و یا شسته شدهمون رو اضافه میکنیم. 3-4 تا لیمو عمانی رو، لیمو خشک، سوراخ میزنیم اضافه میکنیم.
در زودپزمون رو میبندیم، زیرش رو زیاد میکنیم، صبر میکنیم تا صدای سوپاپا بلند شه. صدای سوپاپا که در اومد دیگه زیرش کم میکنیم. از وقتی که صدای سوپاپا در اومد و زیرش کم کردیم 1 ساعت و نیم زمان لازم داره تا خورشتمون آماده شه. تو این حین بیایید تا بهتون بگم تا خورشتمون آماده میشه 2 تا سیب زمینی پدر مادر دار پوست میکنیم به اون سایز دلخواهتون که توی خونه دوست دارید مصرف میکنید برش بزنید خلال. معمولا 2 تا سیب زمینی کافیه واسه 4 نفر. حالا اگر شما مصرف سیب زمینیتون یعنی دوست دارید بیشتر مصرف سیب زمینیتون که بیشتر، ولی کمتر که دیگه قیمه که دیگه به سیب زمینیشه. اصلا کمتر به نظر من نه. توی یه ظرف میریزم، یه بار میشورمشون، بعد یه قاشق چای خوری نمک میریزم روشون، آبم تا روشون نگه میدارم تا وقتی که دیگه یه رو مونده بود خورشتم آماده شه اینا رو هم سرخ میکنم. خب نصف یه قابلمه آب جوش آوردم، 500 گرم برنج از قبل خیس خورده. اگه برنجتون ایرانیه که اصلا نیازی به خیس خوردن هم نیست. اگر از برنج خارجی استفاده میکنید 2-3 ساعت اجازه بدید خیس بخوره. یه قاشق سرپر نمک، یه کوچولو روغن، صبر میکنیم تا برنجمون حجم بگیره. خب برنجمون حجم گرفته. خب وقتی که له شد آب کش میکنیم. بریم سراغ تدیگ. یک کم روغن، یک کم کره، یه تپک آب، نون کف ظرف میندازیم، برنجمون اضافه همونجوری که همیشه گفتم برنجمون رو تپه میکنیم. منظور از تپه همینه دیگه، اینجوری دم کنیم میذاریم با همین شعله زیاد. شعله پخش کن 5 دقیقه با همین شعله زیاد اجازه میدیم که شعله پخش کنمون داغ شه، بعد زیرش رو کم میکنیم. 45 دقیقه بعد آماده است. یه تابه روغن برای سیب زمینیامون. روغنمون خوب که داغ شد سیب زمینیامون رو اضافه میکنیم. خب دیگه 1 ساعت و نیمش گذشته. هوای زودپزمون رو خارج میکنیم. یه هواش رفته. کارو ببینیم. به لب ها کامل پخته با اینکه نخیسونده بودیم. بریم سراغش. سر سفره میبینم تو شکم ایران. خب بفهمید. عالی عالی.